بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. دوستان عزیز، سروران گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما عزیزان قرار داریم در برنامه زیبای شگفتی های آفرینش. دوستان عزیز، هدف ما از این برنامه مسائل علم و مسائل ایمان و مسائل عقیده هست. تنها ما مسائل علمی را در این برنامه ها بحث نمی کنیم. چرا؟ به خاطر از اینکه ما میخواهیم این مسائل علمی را به مسائل دین و مسائل عقیده خود ربط بدیم و یکی از نیازهای هر مسلمان هست و یکی از ارزشهای دین ما هست. این دین تنها به خاطر از این نیست که آدم یک چیز رو بیاموزه و دیگه مسئله تمام شد، معلومات ما افزوده شد، مسئله تمام شد. نه خیر. فرق بین ما مسلمانان و غیر مسلمان در همی است که ما تمام مسائلی که اگر علمی هست یا غیر علمی هست، مسائل زندگی است، همش به دین ما ربط دارد. همش به دین ما ربط دارد. لذا خداوند متعال این جهان به خاطر حفظ دین ما آفریده است. مثلا خداوند متعال می فرماید در سوره الملک، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: تبارک الذی بیده الملک، تبارک الذی بیده الملک و هو علی کل شیء قدیر، الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. خداوند ذات است که آسمان ها را آفریده است، مرگ و زندگی را آفریده است به خاطر آزمون و ابتلا. پس هدف ما از زندگی کدام هدف بیهوده ای نیست، یا تنها هدف این نیست که زندگی کردیم مسئله تمام شد. نه خیر. این زندگی به خاطر یک ارزش بسیار بزرگی است که او مسئله دین هست. به خاطر حفظ دین، تقویه دین، به خاطر از اینکه دین خود را ما قوی تر ساخته باشیم، ایمان خود را افزوده باشیم. این مسئله است که خداوند متعال ما را به او امر کرده است و این جهان خداوند متعال به خاطر همین هدف آفریده است. لذا غیر مسلمانان هدفشون چیست؟ تنها مسائل دنیوی هست، مادیات هست، یا در مسائل علمی میپیچن، در حالی که این مسائل علمی یک بخش از دین ما هست. همه دین نیست، همه دین نیست. لذا ما علم را در خدمت دین خود مسخر میکنیم که چگونه توانسته باشیم هم ایمان خود حفظ بکنیم و هم عقیده خود راسخ بکنیم و هم در مسائل علمی ما پیشتاز باشیم. این است هدف ما دوستان. در برنامه گذشته دوستان در یکی از مسائل ما صحبت کردیم که خداوند متعال در سوره الذاریات در آیه 47 فرمودند که اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: والسماء بنیناها بأید و انا لموسعون. خداوند متعال از آسمان یاد کرد که ما آسمان را با قدرت بنا ساختیم و همواره آن را وسعت می بخشیم. یعنی این آسمان خداوند متعال به این زیبایی آفریده است. وقتی که ما انسان ها یک خانه درست میکنیم و یا مثلا یک اتاق درست میکنیم، هر خانه و هر اتاق یا توسط ستونها یا توسط دیوارها چی می شود؟ سقفش محکم می آید. سقفش محکم می آید. اگر دیوار نباشد سقف نیست، اگر ستون نباشد سقف نیست. این چیزی در تعاملات زندگی ما انسان ها هست. اما خداوند متعال در رابطه با قدرت لایتناهیش می فرماید که خداوند می فرماید که ما آسمان ها را آفریدیم بغیر عمد ترونها.
بغیر عمد ترونها، بدون ستونها این آفریدیم. آسمان هر کس میبیند، خصوصا در روز ما آسمان نمیبینیم. در شب آسمان دیده نمیشود. در شب مهتاب است و ستاره ها هست. در شب مهتاب است و ستاره ها هست. ولی این آفتاب نیلی که ما در روز میبینیم، یک آسمان بسیار زیبایی را ما میبینیم در روز روشن. این در قرآن کریم بارها به لفظ سماع ذکر شده است. سماع الدنیا و السماع من السماء ماء و انزلنا من السماء ماء و السماء و الطارق و السماء ذات البروج. این چیز آسمان یعنی کلمه آسمان زیاد ذکر شده است. پس در اینجا خداوند متعال وقتی که آسمان یاد میکند، از نقطه نظر علمی در اینجا چند مسئله هست. یک خود آسمان هست که خداوند این مخلوق به این زیبایی آفریده هست. دوم، کائنات و مخلوقاتی که در بین یا در بطن آسمان قرار دارد، بین زمین و آسمان قرار دارد، او نقطه بحث ما هست دوستان. او نقطه بحث ما هست. چیزهایی را که خداوند متعال در بین زمین و آسمان آفریده است یا در فضا آفریده است دوستان، همین ستاره ها و سیاره هاست و کهکشان ها هست. این ستاره ها و سیاره ها و کهکشان ها، ما انسان ها چقدر توانستیم که حقیقت این کائنات و مخلوقات کشف بکنیم؟ آیا توانستیم همش بدانیم؟ ابدا نه خیر، ناممکن هست. چرا که انسان ها آنقدر وسایل پیشرفته ندارن که مکمل در رابطه به جهان ما چی کرده دسترسی پیدا کرده بتانیم. نمیتونیم که تمام مسائل جهان درک بکنیم. شاید یک جزء از جهان ما توانستیم که در رابطه معلومات حاصل کنیم، ولی در کل جهان ناممکن هست. در کل جهان ناممکن است. حتی ما امروز انسان ها بالای در سطح زمین زندگی میکنیم. آیا توانستیم که کائنات و حقیقت مخلوقاتی که در روی زمین زندگی میکند او را کشف و معلومات به دست بیاریم؟ نه خیر. این توانمندی را تا حال انسان ها پیدا نکردن. لذا اکثر کشورهای پیشرفته یا ابرقدرت که در بخش تکنولوژی خیلی دست بازی دارن، اونها امروز به این فکر هستن که همین زمینی که ما بالای زندگی میکنیم، قعر زمین چی هست؟ همین قعر آخرین نقطه زمین چی هست؟ این انسان ها کشف نکردن تا حالی. و حتی مسافهش هم نمیدانن که ما میگیم که زمین کروی هست، ما بالای سطح زمین زندگی میکنیم. ای که شما از سطح زمین پایین بروین چقدر مسافه است؟ آخرین نقطه زمین چی است؟ این انسان ها تا حالی کشف نکردن. کوشش کردن ولی کشف نکردن تا حالی. مردم عوام دوستا، مردم عوام در تعاملات زندگیشان میبینن ما زمین حفر میکنیم به خاطر کندن چاه. میگه چاه کندن. چاه برای چی هست؟ چاه به خاطر به دست آوردن آب است. ما زمین حفر میکنیم تا که به یک نقطه میرسیم که در اونجا رگهای آبی است و این رگهای آبی برای ما آب جمع میکنه در همین نقطه معینی که برای ما چاه میگوییم. بعد از ما چاه آب میگیریم و از آب استفاده میکنیم و او رو مینوشیم. ببینید همین سطح چاه چقدر هست یا مسافه. اما آخری اندازش که مردم مثلا تعامل دارن، از 10 متر بگیرین 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100، شاید بیشترش 100 باشد. اما چاهای عمیقه که میگوین، چاهای عمیق که خیلی آب چی میکنن بیرون میکنن تا 100 متر. خود 100 هم نه 200 بگیرین، 200 متر
آخری حفر که انسان ها میتونن 1000 متر. 1000 متر 1 کیلومتر میه. یعنی عموما مردم شاید 1 کیلومتر مسافت زمین چی کرده باشه، حفر کرده باشه. ولو که در بعض معلوماتی که به دست آمده، بعضی کشورهای پیشرفته که تکنولوژی یعنی بسیار پیشرفته دارن، وسایل بسیار پیشرفته دارن، اونها در بعضی کتاب ها نوشته کردن که تا 18 کیلومتر مسافت حفر کردن. 18 کیلومتر. به این معنی است که اونها کوشش میکنه که چیست؟ آخر زمین چیست؟ مثلا وقتی که ما زمین حفر میکنیم، خاک هست، ریگ هست، سنگ هست، معادن هست، پترول مثلا میه، یا گاز هست، یا دیگر چیز هست، یا آهن هست. این معادن همش در زمین هست و زمین هم طبقات است. همش یک چیز نیست که بگویم زمین کلش خاک است. نه خیر، طبقات است. یک طبقه زمین است که خاک است، بعد از مثلا سنگ میاد، بعد از یک چیز دیگه میاد. این تمام چیز همو طبیعت یا وضعیت فیزیکی زمین هست. هدف ما چیز؟ هدف ما است که دوستا که انسان ها تا حال نتوانستند که حقیقت زمین را اونها کشف کنند. درسته تا یک اندازه را معلومات به دست آوردن، ولی معلومات کامل به دست نیاوردن. معلومات کامل به دست نیاوردن. این چیزی زمین هست. مسائل فضا چیز دیگری هست. مسائل فضا چیز دیگری هست که در رابطه با فضا انسان ها خیلی کم معلومات به دست آوردن و تقریبا بیشتر معلومات تخمینی هست. این تو 100% هم نیست که بگویم همه مسئله است و مسئله تمام شد. ولی ببین در رابطه با آفتاب ما انسان ها چقدر معلومات داریم؟ در رابطه با حقیقت آفتاب زیاد معلومات، بسیار یک معلومات اندکی است که این قرص آفتابی از چی جور شده، از چی درست شده است، موادی که در این آفتاب قرار داد او چی هست. آفتاب مثلا طبیعتش چیست؟ نور می دهد، حرارت می دهد، انرژی می دهد. این حرارت آفتاب از چیست؟ اگر ما در دنیا آتش می افروزیم و از آتش استفاده می کنیم در مسائل پختن و دیگر چیزها، یا از حرارت آفتاب استفاده می کنیم و دیگر مسائل، این چیز امی آتش برای یک مدت معین افروخته شده می باشد. وقتی که او را گل می کنیم یا خود به خود خاموش می شود، مسئله تمام شد. یا مثلا این آتشی که در نتیجه گاز او را روشن می کنیم که اکثر در خانه ها از استفاده می کنن به خاطر پخت و پز، وقتی که مسئله تمام شد او را خاموش می کنیم و حتی چند روز که تیر شد اما گاز تمام می شود. وقتی گاز نباشد آتش نیست. یا توسط مواد نفتی که از او به خاطر پخت و پز استفاده می شود، یا تیل خاک ما میگیم که تیل است، یا او هم چی است؟ یک مدت معینی دارد، دیگر تمام می شود. دیگر تمام می شود. اما آفتاب ببینید از اون روزی که خداوند ای را آفریده است، امو حرارتی دارد، امو نوری دارد و همون انرژی در این آفتاب هست. پس آیا انسان ها تا حال کشف کردن که حقیقت آفتاب چیست؟ نه خیر. معلومات به دست آوردن، ولی کاملا که او را انسان ها توانسته باشد کشف کند، این توانایی را انسان ندارن. خداوند این توانایی را برای انسان ها نداده است. و ما اوتیت من العلم الا قلیلا. ما برای شما ندادیم معلومات علمی مگر بسیار معلومات کمی. این تقریبا بعضی مسائل بود که
خدمت شما عرض کردیم دوستان. لذا خداوند متعال در آسمان خیلی کائنات زیاد را آفریده است. هدف ما از این بحث ها چیست؟ ایست که ما در حقیقت این مخلوقات خداوند فکر بکنیم دوستان. اندیشیدن. یک کسی کشاورز هست، دهقان هست، شب و روز در رابطه به چی مشغول است؟ در کشاورزی مشغول است. زمین قلبه می کند، برای از او آب می دهد، در اونجا مثلا دانه ها را اونجا کشت می کند، بذرها را کشت می کند، درخت شانی، نهال شانی، این چیزها را کارش را به دوش دارد. آیا روز شده است که همین دهقان کمی فکر کند همین بذرها را که ما در زمین کشت می کنیم چگونه ای می روید، کی ای را می رویاند؟ آیا این رابطه فکر کردیم؟ آیا می کشاورز فکر کرده است؟ این کشاورز یا این دهقان بیچاره تنها همه قدر استعداد دارد که میگوید من گندم کشت میکنم که گندم به دست بیارم حاصل، جو کشت میکنم که جو حاصلش به دست بیارم، نهالشانی میکنم که میوه ها را از اون به دست بیارم، سیب است مثلا یا انار هست یا انگور هست یا دیگر چیزها هست. این به من نتیجه فکر میکند که من این دانه های گندم کشت کردم، از او غله بسیار بزرگی را به دست میارم. در نتیجه فکر کرده است، اما در اصل فکر نکرده است. که مثلا شما ببینید دوستا در سوره واقعه خدا متعال خیلی زیبا فرموده است. در سوره واقعه افرأیتم ما تحرثون اانتم تزرعونه ام نحن الزارعون. ببینید در سوره واقعه آیه 63 خدا متعال می فرماید افرأیتم ما تحرثون اانتم تزرعونه ام نحن الزارعون. میگه شما مرا خبر بتین که آن چیزی که کشت میکنین اانتم تزرعونه ام نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفکهون انا لمغرمون بل نحن محرومون افرأیتم الماء الذی تشربون. یعنی خداوند متعال یادآوری کرد که ای انسان ها شما کشت میکنین، کی می رویاند؟ آیا دی رابطه فکر کردین؟ کمتر از انسان هاست که این فکر بکنن. وقتی که دی مثلا ما فکر کردیم بدون شک ایمان انسان تغییر پیدا میکند، ایمان انسان قوی میشود، ایمان انسان قوی میشود در رابطه به خداوند، در رابطه به این کائناتی که خداوند متعال به این زیبایی آفریده هست. این همش مسائل ایمانی هست، مسائل عقیده هست که ما همین مسائل در روشنی دین خود دو رابطه بحث میکنیم، نه در روشنی تنها مسائل علمی. و آخر برنامه رسیدیم، به امید از اینکه بهره برده باشین. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه وسلم.